در حضور رسالت مآب صلی الله علیه و آله و سلم. ای تو ما بیچارگان را ساز و برگ، وارهان این قوم را از ترس مرگ. سوختی لات و منات کهنه را، تازه کردی کاهنات کهنه را. در جهان ذکر و فکر انس و جان، تو صلات صبح تو بانگ اذان. لذت سوز و سرور از لا اله، در شب اندیشه نور از لا اله. نی خداها ساختیم از گوهر، نی حضور کاهنان افکنده سر. نی سجودی پیش معبودان پیر، نی طواف کوشک سلطان و میر. این همه از لطف بی پایان توست، فکر ما پرورده احسان توست. ذکر تو سرمایه ذوق و سرور، قوم را دارد بفقر اندر غیور. ای مقام و منزل هر راهرو، جذب تو اندر دل هر راهرو. ساز ما بی صوت گردید آنچنان، زخم بر رگهای او آید گران. در عجم گردیدم و هم در عرب، مصطفی نایاب و ارزان بولهب. این مسلمان زاده روشن دماغ، ظلمت آباد ضمیرش بی چراغ. در جوانی نرم و نازک چون حریر، آرزو در سینه او زود میر. این غلام ابن غلام ابن غلام، حریت اندیشه او را حرام. مکتب از وی جذبه دین در ربود، از وجودش اینقدر دانم که بود. این ز خود بیگانه این مست فرنگ، نان جو می خواهد از دست فرنگ. نان خرید این فاقه کش با جان پاک، داد ما را ناله های سوزناک. دانه چین مانند مرغان سراست، از فضای نیلگون ناشناست. شیخ مکتب کم سواد و کم نظر، از مقام او نداد او را خبر. آتش افرنگیان بگداختش، یعنی این دوزخ دگرگون ساختش. مؤمن از رمز مرگ آگاه نیست، در دلش لا غالب الا الله نیست. تا دل او در میان سینه مرد، می نیندیشد مگر از خواب و خورد. بهر یک نان نشتر لا و نعم،
منت صد کس برای یک شکم، از فرنگی می خرد لات و منات. مؤمن و اندیشه او سومنات. قم باذنی گویی و او را زنده کن، در دلش الله را زنده کن. ما همه افسونی تهذیب غرب، کشته افرنگیان بی حرب و ضرب. تو از آن قومی که جام او شکست، وانما یک بند الله مست. تا مسلمان باز بیند خویش را، از جهانی برگزیند خویش را. شهسوارا یک نفس در کش عنان، حرف من آسان نیاید بر زبان. آرزو آید که ناید تا به لب، می نگردد شوق محکوم ادب. آن بگوید لب گشا ای درد من، این بگوید چشم بگشا لب ببند. گرد تو گردد حریم کائنات، از تو خواهم یک نگاه التفات. ذکر و فکر و علم و عرفانم تویی، کشتی و دریا و طوفانم تویی. آهوی زار و زبون و ناتوان، کس به فتراکم نبست اندر جهان. ای پناه من حریم کوی تو، من به امیدی رمیدم سوی تو. آن نوا در سینه پروردن کجا، وز دمی صد غنچه وا کردن کجا. نغمه من در گلوی من شکست، شعله ای از سینه ام بیرون نجست. در نفس سوز جگر باقی نماند، لطف قرآن سحر باقی نماند. ناله کو می نگنجد در ضمیر، تا کجا در سینه ام ماند اسیر. یک فضای بیکران می بایدش، وسعت 9 آسمان می بایدش. آه زان دردی که در جان و تن است، گوشه چشم تو داروی من است. در نسازد با دواها جان زار، تلخ و بویش بر مشامم ناگوار. کار این بیمار نتوان برد پیش، من چو طفلان نالم از داروی خویش. تلخی او را فریبم از شکر، خنده ها در لب بدوزد چاره گر. چون بصیری از تو می خواهم گشود، تا به من باز آید آن روزی که بود. مهر تو بر عاصیان افزون تر است، در خطا بخشی چو مهر مادر است. با پرستاران شب دارم ستیز،
باز روغن در چراغ من بریز. ای وجود تو جهان را نوبهار، پرتو خود را دریغ از من مدار. خود بدانی قدر تن از جان بود، قدر جان از پرتو جانان بود. تا ز غیر الله ندارم هیچ امید، یا مرا شمشیر گردان یا کلید. فکر من در فهم دین چالاک و چست، تخم کرداری ز خاک من نرست. تیشه ام را تیزتر گردان که من، محنتی دارم فزون از کوهکن. مؤمنم از خویشتن کافر نیم، برفسانم ظن که بدگوهر نیم. گرچه کشته عمر من بی حاصل است، چیزکی دارم که نام او دل است. دارمش پوشیده از چشم جهان، کز سم شبدیز تو دارد نشان. بندهی را کو نخواهد ساز و برگ، زندگانی بی حضور خواجه مرگ. ای که دادی کرد را سوز عرب، بنده خود را حضور خود طلب. بنده چون لاله داغی در جگر، دوستانش از غم او بی خبر. بنده اندر جهان نالان چو نی، تفت جان از نغمه های پی به پی. در بیابان مثل چوب نیم سوز، کاروان بگذشت و من سوزم هنوز. اندرین دشت و دری پهناوری، بو که آید کاروانی دیگری. جان ز مهجوری بنالد در بدن، ناله من وای من ای وای من.